درود بر شما دوستان و همراهان عزیز مجموعه حساب تویوب. بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها رسیدیم به قسمت دوم از فصل هفتم و امروز ما در این بخش از فصلمون هستیم. قراری که در این جلسه چند نرم افزار حسابداری مطرح در ایران رو با هم دیگه بررسی کنیم. این نکته رو در نظر داشته باشین. طبیعتا من در یک ویدیو نمیتونم تمامی نرم افزارهای خوب و مطرح رو که در ایران استفاده میشن به شما معرفی کنم. ما نرم افزارهای خیلی خوب زیادی داریم، ولی چند تا از نمونه هاش رو براتون در این ویدیو آماده کردم. بریم سراغ محتوای امروزمون. خب اولین نرم افزاری که من میخوام بهتون معرفی کنم نرم افزار هولوه. نرم افزار هولو محصول شرکت طرفه نگاره، یکی از قدیمی ترین نرم افزارهای بازار ایران. تعداد مشتریای زیادی داره. این نرم افزار معمولاً برای کسب و کارهای فروشگاهی و شرکتی تو حوزه‌های مختلف استفاده میشه. هولو که از نرم افزارهاییه که هم تو نسخه های فروشگاهیش تو فروشگاه ها استفاده میشه، تو اصناف مختلف استفاده میشه و هم تو نسخه شرکتیش در شرکت های بازرگانی تولیدی من دیدم که استفاده میشه. نرم افزار بعدی نرم افزار فروشگاهی دشته. این نرم افزار محصول شرکت سپیدار سیستم آسیاست. یه نرم افزار حسابداری فروشگاهی با رابط کاربری آسون، راحت، سریع که خب مخصوص فروشگاه‌ها و اصناف ساخته شده و متناسب با نیاز اصناف مختلف سطوح و نسخه‌های مختلفی داره. مثلا نسخه لوازم آرایش داره، نسخه سوپرمارکت داره، نسخه پوشاک داره. پس ببین که شما چه فروشگاهی رو دارید میتونید تماس بگیرید با واحد فروش دشت، نسخه خودتون رو مثلا خریداری کنید. نرم افزار بعدی نرم افزار سپیداره. این محصولم باز محصول شرکت سپیدار سیستم آسیاست. فکر نمی کنم کمتر حسابداری رو ما بتونیم پیدا کنیم با نرم افزار سپیدار و نرم افزار هولو البته آشنایی نداشته باشه. یکی از نرم افزارهای مطرح تو حوزه نرم افزارهای شرکتی که تو خب شرکت‌هایی با نوع فعالیت خدماتی، بازرگانی، پیمانکاری و تولیدی استفاده میشه. امکانات مختلفی داره. اسم امکاناتش رو ماژول گذاشته. هر کس به کاری میتونه با توجه به نیازهایی که داره ماژول‌های مد نظر خودش رو انتخاب بکنه و خریداری کنه و اون نرم افزار شخصی سازی شده خودش رو بتونه استفاده کنه. نرم افزار بعدی نرم افزار حسابفا هست. حسابفا هم باز یکی از شرکت‌هاییه که کم و بیش مطرحه تو حوزه نرم افزارهای مالی. من خودم به شخصه یه آشنایی نسبی باهاش دارم. اسمش رو چند باری شنیدم از مشتری‌هایی که ما حالا داشتیم و دوستانی که باشون صحبت کردیم. حسابفا قابلیتی که داره اینه که یکی از اولین شرکت‌هاییه که نرم افزار خودش رو بر بستر تکنولوژی رایانش ابری تو ایران ارائه داده. جلسه پیش اگه یادتون باشه گفتم نرم افزارها دارن به سمتی میرن که دیگه اون سرورهای لوکال و محلی و اینکه بیایم نرم افزار رو کامپیوتر خودمون کنیم داره کم کم جمع میشه و سیستم داره به سمتی میره که ما دیگه به صورت اینترنتی با نرم افزار حسابداری کار میکنیم. حسابفا از اون دسته نرم افزارهایی که حالت ابری داره و نسخه لوکالی که بخوایم رو فروشگاهمون داشته باشیم نداره. نسخه ابری داره که ما اینترنتی باید ازش استفاده کنیم و مثلا مدل کاری اینجور نرم افزارها اینجوری نیست که ما یه بار بخریمش و استفاده کنیم. باید هر ماه یه حق اشتراکی رو پرداخت بکنیم. نرم افزارهای دیگه هم داریم مثل نرم افزار فرداد، قیاس، پیوست، محک، تدبیر، آریان سیستم و باز نرم افزارهای دیگه هم وجود دارن که تو این ویدیو نمیشه همه رو معرفی کنم، هرچند که من خودمم با همه نرم افزارهای حسابداری کاملا آشنایی ندارم که بخوام اطلاعات دقیقی بهتون بدم. ولی در ادامه این ویدیو میخوام بهتون بگم اگه شما قصد خرید نرم افزار حسابداری دارین چجوری اون نرم افزار مورد نظرتون رو پیدا کنین. میخوام از نگاه یه نفر که میخواد تحقیق بکنه چند دقیقه‌ای رو تو اینترنت با شما وقت بگذرونم و یه سرچی رو با هم دیگه در فضای گوگل داشته باشیم. خب من میرم رو فضای گوگل. کافیه اینجا بنویسید نرم افزار حسابداری.
اینتر رو که بزنیم گوگل برای ما یه لیستی از شرکت‌های نرم افزار حسابداری میاره. اینجا ما در اول لیست پارمیس آیتی رو داریم، نرم افزار پارمیس که من رو نرم افزار کلیک میکنم. بذارید اینو من از حالت تمام صفحه در بیارم. خب نرم افزار فناوری اطلاعات پارمیس یه نرم افزار حسابداریه. میخوام اینجا چرا هیچ اطلاعاتی نداره. ببینید نرم افزار حسابداری داره، حسابداری شرکتی داره، حسابداری تولید داره، سری جامع داره که متوجهش نمیشم یعنی چی. یعنی فکر کنم همه چی رو دیگه داره، همه امکانات تولیدی بازرگانی رو با هم داره. و فکر کنم این یه صفحه لندینگ وبسایت اصلیش نیست. میبندمش، میریم سایت بعدی تا حالا به خود سایت اصلی پارمیس هم برسیم. سایت سپیدار سیستم رو داریم. سپیدار سیستم هم محصول سپیدار رو داره در ماژول های مختلف، محصول دشت رو داره در نسخه های مختلف که میتونید ببینید. و یه سپیدار ابری هم به تازگی راه انداخته که محصول جدیدیه. فعلا من خودم خیلی بررسیش نکردم، اما اینم باز احتمالا نرم افزار جالبی باید باشه. برگردیم به فضای گوگل. دیجیکالا رو داریم که خب شرکت نرم افزاری نیست، ازش عبور میکنیم. سریاسان نرم افزاری نیست، دیده نگار نرم افزاری نیست. نرم افزار حسابداری پارسیان ببینیم چی هستش. نرم افزار حسابداری پارسیان خب سایت ساده ای داره و یه بنر داره به سامان مؤدیان وصل بشید. اینجا ماژول سامان مؤدیان رو گذاشته، نگارش رایگان، ساده، ویژه، پیشرفته. اومده اون قابلیت های مرتبط با نرم افزارش رو توی نگارش های مختلف دسته‌بندی کرده. نگارش رایگان داره، یعنی یه نسخه رایگان هم پارسیان داره، نگارش ساده داره، ویژه داره، پیشرفته داره، جامع داره و به این شکل اومده خودش رو ارائه داده. من خیلی با پارسیان آشنایی ندارم، ولی اگه خواستید به نظرم نرم افزار بدی نباید باشه. از این نرم افزارهای ساده است دیگه. اومده فکر میکنم بذارید ببینم چیا داره. ببینید اومده رو حوزه رستوران و سنگ و فروشگاهی کار کرده بیشتر، یعنی رو این حوزه ها به صورت تخصصی کار کرده و این خیلی خوبه. به نظر من تصمیم جالبی گرفته، چون ببینید ما حوزه های مختلف، فعالیت های مختلفی داریم و هر حوزه هم فرایند سیستمی خودش رو داره. مثلا یه رستوران با یه سوپرمارکت قاعدتا اون فرایند فروشش، فرایند حسابداریش یکی نیست. برای همین اینکه بیام یه نرم افزار جامع و کاملی که همه چی رو در بر بگیره تولید بکنیم خیلی کار منطقی و جالبی نیستش. برای همین بهتره هر شرکتی بیاد حوزه های خاصی رو انتخاب بکنه، رو اون حوزه ها به صورت تخصصی کار بکنه تا اون کسب و کارهایی که تو اون حوزه قرار دارن به جای اینکه بیان از نرم افزار عمومی استفاده کنن، مثلا پارسیان، بیان از نرم افزار تخصصی رستوران پارسیان استفاده کنن. این به نظر من هم برای کسب و کارها خوشایندتره، هم برای شرکت ها بهتره، چون میتونن مشتری ها رو بهتر پیدا بکنن، مشتری هایی که از نرم افزار میخوان استفاده کنن. شرکت بعدی شرکت محک. باز بریم سراغ منوش. اینجا محصولاتش محصولات حسابداری نرم افزار فروشگاهی داره، تولیدی داره، صنفی داره، صندوق مکانیزه فروش داره که از این نرم افزارهای صندوقیه که فاکتور میزنه، فیش میده، رسید میزنه. و نرم افزار حسابداری شرکتیش هم بزنم ببینم چی داره. خب یه جدول پایین برای ما گذاشته که میگه حسابداری شرکتی و خدماتی. حسابداری شرکتی رو من واژه‌ش رو نمیدونم چرا این شرکت ها استفاده میکنن. حسابداری شرکتی یعنی چی؟ بیشتر باید بگیم ما چیزی به اسم حسابداری شرکتی حداقل نداریم، یعنی حسابداری باید خدماتی باشه، حتی خدماتی بازرگانیش رو هم نداریم. ما این اسماییه که خودمون گذاشتیم با توجه به رویه‌ای که مثلا این شرکت خدماتی داره اسمش رو گذاشتیم حسابداری خدماتی. ولی حسابداری شرکتی داره چی رو به ما میرسونه، چه رویه‌ای؟ دقیقاً من اینو متوجه نمیشم. بعضی از سایت‌ها که واردشون میشم یه همچین اسمی میذارن. شاید مثلا میخوام به صورت کلی جدا بکنن حسابداری شرکتی رو و حسابداری فروشگاهی رو. خب حالا به صورت کلی اومده اینجا اومده امکاناتش رو گذاشته.
این ورم اومده با سطوح مختلف سطح 1 و 2 و 3 و 4 تقسیم بندیشون کرده. جالبه. اینو باید تماس بگیریم بپرسیم. الان من خودم از این منوها چیزی متوجه نمیشم خیلی. چرا متوجه میشم، نه که متوجه نشم، ولی به نظرم کامل نیست. یعنی کلا شما نظر منو بخواید اگه قصد خرید نرم افزار دارید هیچ وقت نیایید فقط با خوندن محتوای سایت و دیدن ویدیوها تصمیم بگیرید نرم افزارتون رو بخرید. خرید نرم افزار یه پروسه واقعا تخصصیه. حالا من این قولو بهتون میدم که اگه دوره حسابداری تکمیل شد، اگه دوره اکسل تکمیل شد، دوره مالیات تکمیل شد، این 3 تا دوره که کامل تکمیل شد، چه حالا دوره‌های مقدماتیش چه دوره‌های پیشرفتش، بعد این میخوام یه چند تا ویدیوی مشاوره‌ای ضبط بکنم در رابطه با خرید نرم افزار حسابداری. یعنی شما اگه قصد خرید نرم افزار داشته باشین، اون ویدیوها رو ببینید که چه پارامترهایی لازم داره برای اینکه بتونید نرم افزارتون رو بخرید. خیلی کمک میکنه بهتون. سایت بعدی هم سایت هولوه که محصولات هولو ایپکس چی داریم؟ خب ببینید این پایین اومده هولو وارد کلی موضوع مختلف شده، چیزی که من خودم خیلی باهاش موافق نیستم، ولی شرکت هولو اومده غذا و رستوران نسخه‌های مختلف داره. حتی تو غذا و رستوران مثلا نرم افزار حسابداری نان، طباخان، پروتئینی، آجیل فروشی، واو چقدر نرم افزارهای مختلفی داره. ساختمانی داره، چوب و شوفاژ و همه چی اومده دسته‌بندی و تقسیم بندی کرده. حالا من همه این نسخه هاشو ندیدم، امیدوارم که واقعا اگه انقدر وارد حوزه های زیادی شده تونسته باشه به صورت تخصصی خوب رو نرم افزارش کار کنه، چون هرچی به هر حال ما وارد حوزه های بیشتری بشیم تیم فنیمون دیگه به صورت متمرکز نمیتونه روی حوزه کار بکنه و اون حوزه رو پیشرفت بده، باید تیکه تیکه بیاد رو بخش‌های مختلف کار بکنه و این خیلی انرژی بره، مگه اینکه واحد فنی هولو واحد فنی خیلی بزرگ و قدرتمندی باشه که بتونه همه اینا رو ساپورت و هندل بکنه. من بعید میدونم شرکتی ما تو ایران داشته باشیم بتونه این کار رو انجام بده. و بریم سراغ نرم افزار بعدی، حسابفا رو تو اسلایدامون هم داشتیم. یکی از نرم افزارهایی که به صورت ابری میتونیم باش کار بکنیم. بچه اگه دنبال یه نرم افزار ابری هستید که به صورت آنلاین بتونید باش کار بکنید، حسابفا هستش. حتی برای آموزش هم اگه دوست داشتید، مثلا شما که دارید حسابداری رو یاد میگیرید یه کوچولو کار با نرم افزار هم یاد بگیرید، بیاید اینجا یه دمو از حسابفا به صورت آنلاین ببینید. اینو بزنید روش، میتونید لاگین بکنید و یه فضای نرم افزار حسابفا رو در محیط ابری هم ببینید. جالبه، اینم از دست ندید. ببینید چه جوریه. همین که حالا به صورت رایگان اومده یه امکانی رو برای ما گذاشته که 15 روز بتونیم با نرم افزارش کار بکنیم. پشتیبانی رایگان هم حتی بهمون داده. این خودش خیلی خوبه. شما به عنوان دانشجو میتونید برید نرم افزار حسابفا رو اینترنتی استفاده کنید و یکم با محیطش آشنا بشید. بذارید قیمتاش هم ببینم چجوریه. حسابفا طرح 1 داره، 2 داره، 3 داره، 4 داره. خب طرح 1 ماهی 140,000 تومنه. یه نکته خیلی عجیبی که من دارم میبینم اومده روی سطوح مختلفش حد اکثر سند حسابداری در ماه گذاشته. این من متوجه این قضیه نمیشم. مثلا ما چه کسب و کاری در ایران داریم که 75 تا سند بتونه بزنه و مبلغ کمی هم آخه نمیگیره، داره در ماه 140 تومن میگیره و حد اکثر فقط 75 سند در ماه ما میتونیم بزنیم. این خیلی به نظرم غیر منطقیه. اصلا ما نرم افزاری که میخریم نباید محدودیت ثبت سند داشته باشه. اینکه 75 عدد تنها بتونیم سند بزنیم خیلی ظلمه. و رو پلن‌های بعدی هم حتی این ادامه داره. مثلا طرح 2 150 تا، طرح 3 300 تا، طرح 4 میشه نامحدود و طرح 4 ماهی 590,000 تومنه. در سال تقریبا میشه 12 میلیون، بیشتر از 12 میلیون. و به نظرم
چه از طرح یکش باید این نامحدود باشه، چون ما معیار کسب و کار یا بزرگی کسب و کارمون رو نمیتونیم روی تعداد سند بذاریم. مثلا یه سوپرمارکت خیلی کوچیک که در ماه شاید درآمد خیلی آنچنانی هم نداشته باشه، در روز 10 تا 20 تا فروش رو داره حداقل، و اگه ضرب در 30 بکنیم میشه 600 تا. یعنی این حد اکثر 300 سند حسابداری هم جوابشو نمیده. 300 تا 600 تا فاکتور یه سوپرمارکت کوچیک داره میزنه و کسب و کار کوچیکیه همزمان. پس این طرح 1 2 3 این سوپرمارکت رو پوشش نمیدن، مجبوره بره سطح طرح 4 رو بخره که فکر نمی کنم هیچ سوپرمارکتی حاضر باشه مایی 590 تومان پول نرم افزار بده. به نظرم جالب نیست، این خیلی غیر منطقیه. خب بریم نرم افزار بعدی، نرم افزار آنلاین فینیتو. فکر کنم اینم به صورت ابریه. تعرفه‌هاشو بریم ببینیم. باز این منطقی تره بچه‌ها. ببین اومده گفته ماهی 200 تومن تا 1200 سند حسابداری. این باز میتونیم بگیم منطقی تره، ولی بازم من همچنان روی این نکته تاکید دارم که باید ثبت سند به صورت نامحدود باشه. اصلا معنی نداره ما تو حسابداری محدود، یعنی تو نرم افزار حسابداری محدودیت ثبت سند داشته باشیم. دیگه خیلی اومدن قطره چکونی این کار رو انجام دادن. باز این مثلا شاید واقعا خب کسب و کار کوچیکو پوشش میده، 6 ماه 1,200,000. البته این 6 ماهش 7200 است. این باز کسب و کارهای کوچیکو به نظرم تا حدی پوشش میده، ولی باز 1200 هم کمه به نظرم. باید البته این بیشتر نداره. ما مثلا اگه این 6 ماهش الان 7200 است، یعنی همین عدد 1200 رو ضرب در 6 کنیم میشه این، دوباره اینو ضرب در 2 کنیم میشه این. یعنی ما بیشتر از 1200 سند بخوایم بزنیم نمیتونیم. این خودش اصلا عجیبه. باز حسابفا میگفت که تو طرح 4 من بهتون نامحدود میدم، این اصلا نامحدود نداره، کلا 1200 داره میده. 10,800 تا سند هدیه، اینم عجیبه. چه طرحهایی گذاشتن. هوفر کلود فکر میکنم اینم به صورت ابری باشه. بله ابریه، به صورت آنلاین میتونیم استفاده کنیم. چه نرم افزارهایی داره؟ مالی داره، مثلا بازرگانیشو با هم دیگه ببینیم، قیمتاشو ببینیم. قیمتاش با توجه به اینکه این حسابداری بازرگانی و شرکتیه بد نیست. و بیایم پایین‌تر. فروشگاهیش چجوریه؟ نسخه آنلاین سالیانه داره که اگه بخوایم استفاده کنیم 15 میلیون باید پول بدیم در ازای 1 سال. نسخه آنلاین دائمی داره، یعنی ما کلود رو به صورت دائمی مادام العمر میخریم و استفاده میکنیم، ولی بازم همچنان باید پول پشتیبانیشو بدیم چون بعد 1 سال تموم میشه. یه پلن جدیدیه، تا حالا همچین چیزی ندیده بودم، ولی خب من خودم باشم خیلی به این سمت نمیرم، چون نرم افزارهای حسابداری عمر دارن. ما نامحدود نمیتونیم واقعا از یه نرم افزار استفاده کنیم. اگر واقعا دیدگاهمون این باشه کسب و کارمون رو توسعه بدیم، هیچ وقت نمیایم یه نرم افزار رو به صورت دائمی لایسنسش رو بخریم و یه هزینه خیلی زیادی بدیم. من خودم باشم مثلا سالیانش رو میخرم، هرچند که حالا نمیدونم مثلا این هوفر خوبه یا بده ها، یا اصلا البته خوب و بد که منظور به درد کسب و کار من میخوره یا نه، ولی به هر حال من هیچ وقت نمیام دائمی پول بدم یه دفعه یک جا بخرم، میام سالیانه میخرم که شاید سال بعد تصمیم گرفتم برم سراغ نرم افزار بزرگتر، این قابلیت رو داشته باشم و دلم نسوزه که 47 میلیون پول سیستم دادم. خب مالی رو دیدیم، پیمانکاریش هم یه نگاه بندازیم. خب اینجا یه سری توضیحات نوشته، ماژولای مختلفش رو نوشته، حسابداری، بانک، انبار، حقوق دستمزد. اینم همین است. ببینید این مثلا محدودیت ثبت سند نذاشته. به نظر من یه ذره مسخره بازیه ما بیایم محدودیت ثبت سند بذاریم، جایزه بدیم به کاربرامون بتونن سند بزنن. یه جورایی مثلا این بازیای آنلاین کامپیوتری انگار که به کاربرا جایزه میدین. یه نرم افزار دیگه باید بخرن استفاده کنن، نامحدودم باید حتما بتونن استفاده کنن. خب بریم سراغ
چرتکه. مثلا معرفیش هم نکردم، همینطوری رفتم رو سایت. نرم افزار بعدی نرم افزار چرتکه اپ. واردش که بشیم هم نسخه تحت وب کامپیوتر داره هم موبایل داره، یعنی این تصویری که گذاشته یعنی ما رو موبایلمون هم به صورت ریسپانسیو در دسترس کاربرا هستیم. حسابداری فروشگاهی داره، حسابداری شرکتی داره. رو فروشگاهیش کلیک میکنم، بعد بذارید ببینم قیمت داره یا نداره. ببینید الان من اینو دیدم خودم خیلی خوشحال شدم. فرقی نداره کدوم نسخه مثلا چرتکه اپو میخرین، همش نامحدوده. اینجا هم نوشته، قیدش هم کرده و این به نظرم یه رفتار سالمیه که یه شرکت میتونه داشته باشه. روی تعداد اسناد نیومده بازی بکنه و از مشتری پول بگیره. خیلی زیبا اومده نوشته. حالا پلناش گرونه ارزونه، خیلی به نظر من نمیشه قضاوتی کرد ارزون بودن یا گرون بودن، یعنی بالاتر یا پایینتر بودن قیمت واقعا به اون خدمات و کیفیت نرم افزار و آپشنایی که ما دریافت میکنیم. ولی خب روی این قضیه نیومده مانو بده از کاربر پول بگیره. مثلا به نظر من کار درستی نبوده که شرکت‌های دیگه این کارو کردن و چرتکه همینو رعایت کرده. نرم افزار بعدی پارمیس، اون اول بازش کردیم ولی سایت اصلیش باز نشد، تبلیغات بود. سایت اصلی پارمیس هم اینه. نرم افزار آنلاین داره، رایگان داره، شرکتی، بازرگانی، تولید خدمات، حقوق دستمزد. شرکتی یعنی چی؟ بذارید نرم افزار حسابداری شرکتی پارمیس. شرکت‌ها در حوزه تجارت، خدمات، کسب و کارهای مختلفی رو پوشش میدن. و خب اینکه میگه شرکتی، خب چه شرکتی؟ خدماتی. اینجا خودش هم گفته مثلا خدماتی، بازرگانی. و خب چرا پس اینجا آوردیش؟ اینجا مگه نمیخوای لیست نوع فعالیتاتو بیاری؟ اینجا مثلا بیا لیست بزن بازرگانی، تولیدی، خدماتی، پیمانکاری مثلا. چرا شرکتی رو آوردید؟ هم رده اینا. من خودم خب اشتباه میکنم. میزان رو ببینیم. یه سایت تقریبا ساده ای داره، بعد پشتیبانی محصولاتش اینطوریه. نرم سیستم حسابداری داره، انبار داره، حقوق دستمزد داره، خرید و فروش داره، دبیرخانه داره. نرم افزار فروشگاهیشو ببینیم که مثلا از این دستگاه هم ساپورت میکنه. بعد به این شکل اومده دسته‌بندی ساده کرده. خب بد نیست، یه اطلاعات رو به صورت ساده اومده ارائه داده. گفت ماژول های مختلف نرم افزار فروشگاهیش اومده تفکیک کرده، نوشته. و خب تو مرحله بعد ما واقعا باید این ویدیو رو ببینیم، تماس بگیریم، بتونیم از نرم افزارشون با نرم افزارشون آشنا بشیم و حالا اگه اوکی بود استفاده کنیم. بریم پایینتر ببینیم که چیا رو میبینیم. کاوش، فردا، اینا رو دیگه من واقعا نمیشناسم هیچ کدومو. این تبایی اضافه رو ببندیم بذار خلوت شه. نرم افزار کاوش، پیمانکاری، آسانسور، بیمه. ببینید چقدر زیبا اومده، صنف خودش رو تفکیک کرده به صورت تخصصی. روی آسانسور و بیمه و چیزهای مختلف کار کرده. خیلی خوبه به نظر من. این تصمیم واقعا تصمیم خوبیه. مثلا ببینید ما حالا شاید الان زدیم نرم افزار حسابداری کاوش اومد اون ته، ولی اگه بزنیم نرم افزار آسانسور احتمالاً کاوش باید اون اولا باشه. ببینید الان 4. وقتی خب یه شخصی بخواد، البته باید بزنیم نرم افزار حسابداری آسانسور، هرچند اینجا هم اومده ولی خب کلمه درستش اینه. ببینید بازم کاوش 4 هستش. نرم افزار حسابداری آسانسور. کسی که دنبال نرم افزاره و کارش مثلا آسانسور سازی و نصب آسانسور و خدمات مرتبط با آسانسوره، هیچ وقت نمیاد بنویسه تو گوگل نرم افزار حسابداری، میگرده دنبال نرم افزار تخصصی صنف خودش. یا مثلا اگه بنویسه نرم افزار حسابداری با 4 تا از این شرکت‌ها صحبت بکنه، ببینه اون نرم افزارهای عمومی که
دارن آماده کردن به درش نمیخوره، در مرحله بعد میاد مینویسه نرم افزار حسابداری آسانسور و شرکت کاوش یا شرکت‌های دیگه که تخصصی کار کردن رو پیدا میکنه. ببینید کاوش مثلا رو بیمه هم اومده تخصصی کار کرده و این خیلی قشنگه. من خودم با این حرکت خیلی موافقم. اصطلاحا میگن روی نیچ مارکتینگ کار کرده، رو بازار نیچ خودش اومده کار کرده، انتخاب کرده و تخصصی داره کار میکنه. خیلی هم عالی و به صورت تخصصی هم داره با رقبا رقابت میکنه. خب بریم به سراغ فرداد. اینا رو ببندیم. فرداد رو تو حوزه آموزش حسابداری خیلی دیدم وبسایتش رو، ولی تو حوزه نرم افزاری ندیده بودم. تولیدی داره، بازرگانی داره، پیمانکاری خدماتی ابری هم داره. کم کم دیگه همه شرکت ها، من قبلا خیلی نمیدیدم ولی الان خیلی از شرکت ها رو که واردش میشم، حتی اونایی که نرم افزار آفلاین داشتن، نرم افزارهایی که رو کامپیوتر قابل نصبه، اومدن به سمت ابری و آنلاین و دیگه دیدن بازار کم کم نیازاش داره به این سمت حرکت میکنه، اونا هم همچین بخشی رو بر خودشون توسعه دادن. خیلی جالبه. خب اینم از نرم افزار فرداد. آسان 7 بچه‌ها دیگه من برم پایین تا تهش هم اینطوری شرکت هست. ماشاءالله ما تو ایران انقدر شرکت داریم. خب نرم افزار صدگان هم ببینیم. یکی از شرکت هایی که به تازگی داره تبلیغات میکنه، رویداد میذاره، آموزش میذاره، سایت صدگان و مجموعه صدگان هستش. به نظرم اگر قصد خرید نرم افزار دارید با صدگان هم یه تماس بگیرید، چون از اون شرکت هاییه که داره خوب روی بازار خودش کار میکنه. حداقل از نظر ظاهری که من باشون آشنا هستم دارن تمیز کار میکنن. من اینستاگرام یا وبسایتشون رو که چند سری مشاهده کردم محتوای خوبی داشتن. به نظرم به نسبت بقیه شرکت ها دارن، یعنی با شرکت های خوب دارن به صورت همرده کار میکنن. و اگه قصد خرید نرم افزار داشتین به صدگان هم به نظرم زنگ بزنید. به هر حال ضرر نداره نرم افزارشون رو یه تست بکنید، یه دمو ازشون ببینید، مشاوره ببینید که آیا نرم افزارشون به دردتون میخوره یا نه. و نرم افزارهای دیگه‌ای که داریم تیمیار، پیشگامان، حسابداری ساز حساب و شرکت‌های دیگه. خیلی شرکت داریم بچه‌ها. من چند تاشو سعی کردم براتون بگم و یه نگاهی هم از دید خودم که خب میرم تو گوگل میگردم، تحلیل میکنم سایت‌های مختلف و خواستم این نگاه رو یه جورایی شما هم داشته باشین. هرچند نمیگم نگاه من نگاه کاملیه، درستیه، ولی به هر حال من تقریبا 4 سالیه تو حوزه نرم افزارهای مالی هم فعال هستم. من یه مجموعه دیگه هم درش فعال هستم به اسم حساب سنتر. این مجموعه که الان دارید ویدیو رو میبینید حساب تویوبه، ولی یه مجموعه دیگه هم دارم به اسم حساب سنتر. اگه تو گوگل بنویسید حساب سنتر وبسایت دیگر مجموعه‌مون میاد. ما خودمون به صورت تخصصی روی نرم افزار دشت و سپیدار کار میکنیم تو حوزه خدماتش، فروشش، آموزشش. به خاطر همین یه تجربه تقریبا تخصصی دارم رو حوزه نرم افزارهای حسابداری، از این جهت که با مشتریهای زیادی، با کاربرهای زیادی تو این سالا صحبت کردم، با شرکت‌های مختلف تو صنایع مختلفی صحبت کردم و دیدگاه مشتری رو دارم که زمانی که مشتری دنبال نرم افزاره واقعا چی میخواد، دغدغه‌هاش چیه، چه مواردی رو باید دنبالش باشه، رعایت بکنه. و به خاطر همین اگر این ویدیو رو براتون تهیه کردم، این یه جورایی سعی کردم اون نقطه نظر یا دیدگاه خودم رو به شما هم انتقال بدم. هرچند که شما اگه واقعا قصد خرید نرم افزار دارین حتما با شرکت‌های مختلف صحبت بکنین، جلسه حضوری یا آنلاین بذارید، دمو ازشون ببینید. قبل از اینکه این کارا رو بکنید نیازهای خودتون رو حتما رو کاغذ بنویسین. واقعا ببینید به عنوان یه شخصی که قرار نرم افزار بخرین، قرار با نرم افزار کار کنین، چه انتظاراتی دارید از اون نرم افزار؟ اصلا دلیل خریدتون چیه؟ همینجوری می‌خواید نرم افزار بخرین توش سند بزنید؟ نه، این دلیل درستی نیست. من می‌خوام نرم افزار بخرم که به فرض مثال همیشه بتونم موجودی انبارمو بگیرم، حقوق دستمزد پرسنلمو حساب کنم، بتونم مالیات پرسنلمو حساب کنم، بیمه‌شون رو حساب بکنم، مثلا دیسکت پرداخت
حقوق دستمزدمو از سیستم بگیرم، گزارشات سود و زیانمو بگیرم، مثلا صورت‌های مالی که میخوام گزارش بگیرم، گزارش دفاترمو بگیرم، تو بحث انبار بتونم انبارگردانی کنم و کلی نامحدوده. یعنی نمیتونم همه چی رو بهتون بگم، ولی اینا رو همه رو بنویسید. اگه واقعا قصد خرید نرم افزار دارید و اینو میخواید که به صورت جدی، یعنی به صورت درست یه نرم افزاری رو بخرید و بعداً پشیمون نشید، باید واقعا اولش خیلی دقت بکنید، تلاش بکنید که نرم افزار خوبی رو استفاده کنید. اگرم حالا تو حوزه خرید نرم افزار اومدید به سراغ دشت و سپیدار، میتونید با مجموعه حساب سنتر هم در تماس باشید. حساب سنتر هم یکی از که مجموعه هست که خود من هم درش فعال هستم، یکی از نمایندگان شرکت سپیدار سیستم و نرم افزارهای مالی سپیدار سیستم رو ارائه میده. بچه‌ها این ویدیو رو با محتوای امروزمون به اتمام میرسونیم. من برمیگردم به پاورپوینتمون. یه خبر خوبم میتونم بهتون بدم. بعد از اینکه ما دوره‌های حسابداری، اکسل، مالیات، کامپیوتر رو به اتمام رسوندیم، میخوام برم به سراغ آموزش نرم افزارهای حسابداری مختلف. من خب حساب تویوب رو با ایده یادگیری مهارت‌های اصلی حسابداری شروع کردم. خدا شکرم الان دوره مقدماتی حسابداری داره به یه جاهای خوبی میرسه. همزمان هم اگر بخوام بهتون یه آپدیت بدم، یه خبر بدم، دوره‌های پیشرفته هم سناریوهاش داره آماده میشه و تقریبا توی ماه آینده قراری که ضبطش هم آغاز بشه. دوره‌های بازرگانی، تولیدی و حالا چیزای دیگه که رو سایت هست برید خودتون ببینید. دوره اکسل هم خواهیم داشت، بعد حسابداری مالیات هم خواهیم داشت، کامپیوتر هم خواهیم داشت. نمیشه مهارت اصلی حسابدار. بیمه رو چون من خودم خیلی چیز نیستم، مسلط نیستم، فکر نمی کنم بتونم ضبط بکنم، ولی اگه بتونم با یکی از مدرسین به نام ارتباط بگیرم و ازشون دعوت کنم که برامون بیان دوره ضبط بکنن، اونم براتون میذارم. ولی چی میخواستم بهتون بگم بعد از این 4 آیتم میریم به سراغ ضبط آموزش نرم افزارهای حسابداری که اونم یکی از مهارتایی که حسابدارا باید بلد باشن. بچه‌ها دوره های حساب تویوب رو میتونید در کانال یوتیوب، وبسایت حساب تویوب پیدا بکنید. 2 تا بخش داریم، یکی کانال یوتیوب حساب تویوب، یکی هم وبسایت حساب تویوبه که رو جفتش ما دوره ها رو داریم و میتونید ازشون استفاده کنید. خب این ویدیو هم به اتمام رسید. ما در قسمت قبلی سیر تکامل نرم افزار حسابداری رو در تاریخ داشتیم. در قسمت بعدی هم قراره که با نرم افزار حسابداری سپیدار آشنا بشیم و کم کم حالا با نرم افزار که آشنا بشین، رویدادهای مختلف هم در فصلهای بعدی قراره که روی نرم افزار ثبت بکنیم. تا جلسه بعدی و ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ می سپارم. خدایا رو نگهدارتون.